into the chronic bronchitis and emphysema, which is the actual topic for today's lecture, we will discuss a little bit about chronic obstructive pulmonary diseases. ما شما 4 مرض در chronic pulmonary obstructive pulmonary disease میخوانیم. یکی chronic bronchitis است، دوم که است emphysema است که این دو تا را امروز میخوانیم. در لکچر بعدی ما شما استما را میخوانیم و ما شما bronchitis را میخوانیم که این 4 بیماری شامل chronic obstructive lung disease میشن یا chronic obstructive pulmonary disease میشن. مگر پیش از اینکه ما شما مریضا را بخوانیم اول با طور عموم میره تعریف میکنیم. Okay, so chronic obstructive pulmonary disease, as you know, it is, as the name indicates, it is the disease which leads to the obstruction. The name itself indicates, right? Let me grab the pen. Just let me grab the pen. All right. Yeah. So the name indicates that it is the obstructive disease and it is a chronic disease, right? Yes. So it is a chronic disease and it is an obstructive disease. What does it mean? It means that it occurs with the progression of months, years. چی وقت واقع میشه که سالها میگذره، ماها میگذره، یک نفر مریض است، ششهایش مرض داره، از خاطر مریضی را چی میگه؟ کرونیک میگه. درست است؟ دوم، what is the second characteristic of this disease? It leads to obstruction. از سبب از چی میشه؟ obstruction میشه. obstruction چی است؟ مانع دخول شدن و اخراج شدن هوا میشه. درست است؟ همون هوایی که در تبادله گازات صورت میگیره به درستی یا به شش نمیرسه یا به شش از شش دوباره اخراج نمیشه. That is why it is called obstructive disease. Right? خب اگر اینجا در تعریف براتون گفته که از سبب از این ایروی ابسترکت میشه. ایروی را ما شما در اناتومی خوانده بودیم که ایروی چی بود؟ برونکای بود، برونکیولز بود، یادتان است؟ و بعد از او رسپیریتری برونکیولز تقسیم میشد، ترمینال برونکیول میامد، باز رسپیریتری برونکیول. ده همون اگر کدام ابسترکشن به وجود بیاید، مانع تبادله گازات شوه، به مرور به گذشت زمان، ماها بگذره، سالها بگذره، این مریضی که به وجود می ایره ما میگیم کرونیک ابسترکتیو لنگ دیزیز. خب مشکل ترین علت چی است؟ مشکل ترین علتی است وقتی ما شما let me draw a lung. Suppose this is trachea. And after trachea, we had the bronchi. This was the right and left bronchi. And we had further division of the bronchi into bronchioles, if you guys can recall, right? We had further division. And we discussed that when it further divide, it terminate into the respiratory bronchiole. Suppose this is respiratory bronchiole. And at the end of the respiratory bronchiole, which we had the alveolar sacs, right? This was the structure of the lung. And we already discussed that. So whenever there is obstruction, there is any pathology involving either the airway, the bronchioles, bronchi, or it could involve the respiratory alveoli, the alveolar sac. The اینجا مرض به وجود آمده میتونه، در این ایروی هم به وجود آمده میتونه که هر کدامش نام جداگانه داره. از سبب از چی میشه؟ اول تبادله گازات به درستی نمیشه. وقتی اکسیژن به درستی داخل نشوه و کاربن دی اکساید به درستی خارج نشوه، در تبادله گازات اخلال وجود میاد که ما شما در فیزیولوژی خواندیم. از سبب از چی میشه؟ از خون ما کاربن دی اکساید پارشل پرشرش چی میشه؟ بالا میره. ما شما خوانده بودیم نورمال پارشل پرشر کاربن دی اکساید چند بود؟ در کامنت برام ذکر کنید. نورمال پارشل پرشر کاربن دی اکساید چند بود؟ very good. چند بود؟ 40 بود. great 40 بود. وقتی از 40 بالا رفت هایپرکپنیا میشه. از سبب از چی میشه؟ کاربن دی اکساید در خون جمع میشه به خاطر که اخراج شده نمیتونه و اکسیژن پارشل پرشرش کم میشه. PO2 ما چی میشه؟ کم میشه. ما شما خواندیم در فیزیولوژی نورمال PO2 ما چند بود؟ نزدیک 100 بود. وقتی به درستی تبادله اکسیژن نشه این کم میشه در خون. از خاطر در این مریضا ما شما با گذشت زمان در این مریضا ما چی میبینیم؟ هایپرکپنیا میبینیم و هایپوکسیمیا میبینیم. دو چیزا میبینیم، هایپوکسیمیا، هایپرکپنیا. و این در کدام تست دیده میتونیم؟ ABGs. ما از شریانش خون میگیریم او را به یک تست روان میکنیم، arterial blood gases.
وقتی به او روان میکنیم در این مریضا که هست هایپرکپنیا و هایپوکسیمیا دیده میشه. فهمیدین را؟ یک رقم هم اسکرین یک دفعه صاف کنم. all right. So we already know these things, but the main thing ما شما یک چیز دیگه خونیم. We discussed that in chronic obstructive lung disease there is decrease FVC. Can you guys recall from the physiology? There is decrease FVC. FVC چی بود؟ همون تبادله اخراج هوایی که بود که بعد از ما یک فورسفول انسپیریشن میکردیم. وقتی یک نفر عمیق نفس میگیره هر قدر هوایی که تنفس کرده میتونه، وقتی تنفس کرد همون هوایی که به شدت اخراج میکنه و تا اندازه ماکسیمم که اخراج کرده میتونه او را ما شما گفتیم فورس وایتال کپاسیتی. و ما شما گفتیم که در obstructive lung disease فورس وایتال کپاسیتی کم میشه. چرا کم میشه؟ به خاطر که به درستی هوا اخراج نمیشه، اما ایرویش چی میشه؟ تنگ میشه. خب فورس وایتال کپاسیتی کم میشه. این رو ما فهمیدیم و ما شما میفهمیم که فورس وایتال کپاسیتی نورمال ما چند بود؟ تقریبا 5 لیتر بود. خب در این مریضا به چند میرسه؟ در این مریضا مثلا میرسه به 4 لیتر. اینجا ما 4 لیتر نوشته میکنم. alright. بعد از یک چیز دیگه داشتیم force expiratory volume in first expiratory volume in first second. یادتان هست ما شما گفتیم وقتی یک نفر اکسپایریشن میکنه همون مقدار هوایی که در ثانیه اول اخراج میکنه بیشترین میباشه و ما شما گفته بودیم تقریبا از 5 لیتر 4 لیترش در یک ثانیه خارج میشه. یادتان هست این در نورمال اندیویدوال و این ما ریشیوش کشیده بودیم که چند بود؟ یادتان میاد 80 بود. 80%. ما شما گفتیم که این تناسب ما که است FEV1 تقسیم به FVC باید چند باشه؟ 80% باشه. در اشخاص نورمال نزدیک 80% باید باشه. در obstructive lung disease چی میشه؟ اینم خوندیم. اینجا گفتیم که در این که است امی FEV1 خیلی کم میشه، از 4 لیتر میایه ایوان به 2 لیتر میرسه. اینقدر کم میشه. اگر ما شما ریشیو زیرا بکشیم چند میشه؟ 50%. میبینین چقدر کم شد. به این معنا که تناسب خیلی زیاد کم شد، یعنی هوا به درستی اخراج نمیشه، شو دشوش جمع میشه باقی میمونه. وقتی دشوش هوا باقی ماند به درستی دیگه تازه هوا آمدن میتونه تبادله گازات چی میشه؟ اخلال میشه. اینا فهمیدین؟ اینا ما شما در گذشته خوندیم. اینجا کدام سوال دارین؟ all right. در نتیجه از چی میشه؟ در نتیجه از as a result we have increased total lung capacity. Remember this is the question of your MCQ. In chronic obstructive lung disease due to trapping of the air السبب چی میشه؟ قید میشه هوا در ششها. سبب چی میشه؟ کلان شدن total lung capacity میشه. لنگ ها که هست کلان میشه. This is meaning increased total lung capacity. به خاطر که residual volume ما زیاد میشه. What is residual volume? We already discussed that. I'm not gonna discuss it here. I already shared the lecture that you should study before this lecture. ما امیدوار هستم که شما را خوانده باشین، دیده باشین. all right. دلته څوک سوال لري بیا ز بل سلاید ته ځم. دغه ماته یو وایسته که په دې کې کوم سوال څوک لري که زه تاسو ته خلاصه کوم که تاسو ته ام سی کیو رایسي په ایگزام کې چې په کرونیک obstructive lung disease کې کوم یو ام سی کیو کوم یو جواب صحیح ده. اول به تاسو ورته وایسي چې دا ریشیو کمیږي. کوم ریشیو کمیږي؟ FV1 for FVC ratio is decreased. Why? Because the FV1 increased more. It decreased to 2 liter and the other one suppose it is 4 liter and the ratio becomes 50%, 40%, 60%, but below 80%. And the second MCQ could be there is increased total lung capacity. Why is the increased total lung capacity? Because there is increased residual volume. All right. پدې باندې پوه شوي؟ که چېرته پدې پوه بیا مخکې ځم. Great. All right. So let's move to the next slide. This was obstructive lung disease. Now we will discuss the types of. We will be discussing 4 major types. So let's discuss the first one. First one is the chronic bronchitis. Okay. The name indicates. What does the name tell you? The name indicates that there is chronic inflammation, right? And we discussed what was chronic, which occurs over the period of months and years. Right? And there is bronchitis. What is bronchitis? It is inflammation of the bronchioles. It inflammation of the bronchi.
The name itself indicates the disease. خب اگر ایره ما شما تعریف کنیم، اگر یک کس از پیشتون پرسان کنه که what is chronic bronchitis, okay, we will define it. So whenever we label a patient as a case of chronic bronchitis, when it has at least two following characteristics. He or she has chronic cough. The cough should be productive. It should be productive. Chronic productive cough, which is lasting for 3 months. At least lasting for 3 months. And the problem is for 2 years, 2 or more years. Got it? This is the definition of the chronic bronchitis. Chronic productive cough lasting at least 3 months over the duration of minimum of 2 years. په دې معنا دا chronic bronchitis مونږ یو مریض ته وایو چې یو مریض تاسې ته راشي او درته وایي چې ډاکټر صاحب زه ډېر شدیده پروډکټیو کپ لرم، بلغم راځي ماته، او دا بلغم چې دغه کال کې ماته تقریبا 3-4 میاشتو نه ده. اوکې، ته به ورته وایي چې د څو کالو نه د مرض ده، دی به درته وایي د تېرو 2 یا د 2 نه زیاتو کالو نه ماته د مرض ده، بلغم راځي، ټوخی ده راته. نو تاسو کولای شئ چې کله انویسټیګیشن فردر وکړئ، خو دا ته سسپیکټ کوئ چې په ذهن کې دا خبره د بیاد کې باید ووسي چې امکان لري چې د دې څه وي کرونیک برونکایټس وي. پروډکټیو کپ لاسټینګ فور 3 months for a minimum of 2 years. په دې باندې پوه شوئ؟ اوکې جناب دکتر صاحب ببخشید، هم سلاید دومه باشن هنوز و هم دکتر صاحبای محترم میگن همین سلاید فول اسکرین میکنه. اوکی، خب شما نمیبینید سلاید؟ all right. اوکی سلاید دوم میباشن هنوز. اوکی just give me a minute. Thank you for informing me. and من مودریتر تعیین کرده بودم به نظرم خواست چطور. من گفتم خودم هستم. خواه صحیح، معذرت، تشکر. حال صحیح است؟ حال شما دیده میتونید؟ درست سلاید استان. all right, thank you. So as we discussed, I will repeat the slide. So as we discussed, when we label a patient with chronic bronchitis, when the patient complain of chronic productive cough, right? Chronic productive cough, which is lasting for at least 3 months. And the condition should be for minimum of 2 years. It could be more than 2 years, but minimum of 2 years. Then we could label the patient chronic bronchitis and we should do the relevant investigations. Okay? ای بود تعریفش. Okay. چرا این مریضی به وجود میاد؟ این MCQ تان است. چرا مریضی به وجود میاد؟ باید داشته باشین همین مریضای COPD یا chronic obstructive pulmonary disease که است اکثرشان همراه سموکینگ ارتباط داره. پس اگر هیچ چیز به ذهنتان نبود سموکینگ به ذهنتان باشه. سموکینگ داشتش هیچ چیز هم نباشه، سموکینگ همیشه باید به ذهنتان باشه. اوکی، چی میشه در اثر سموکینگ چی پاتولوژی به وجود میاد؟ اینا ما شما در سلاید بعدی میخونیم. خب let's move to the next slide. I will just show the next slide in the okay. So basically this is the pathology of the chronic obstructive lung disease. Let me clear the screen. Okay, so normally suppose this is a bronchi. Suppose this is a bronchi. Okay, this is a normal bronchi, healthy bronchi. I will write normal N here. Okay, this is the normal bronchi, and we know that the bronchi are lined with which epithelium? Mention in the comment. We already discussed that. Mention in the comment. Bronchi are lined with which epithelium is this? This is pseudocolumnar epithelium. The epithelium is columnar, but it is pseudo because it resembles like being multiple layer, but there is single layer, right? This is the pseudocolumnar, and it has cilia. Look, there is the cilia. What is the role of the cilia? It clears the mucus and debris from the surface of the bronchi and bronchioles, right? So below we have submucosa, and in submucosa we have these glands. Look at it. It is mucus secreting gland. These are the mucus secreting glands of the bronchi, and there is the duct, and they secrete the mucus here. What is the function of the mucus? It helps us to clear the bronchi from the particles from the dust. خب دوباره د پښتو او دري برتون میگم دا موږ تاسو یو برونکای په نظر کې ونیسئ. دا دغه اپیثیلیوم د دې ته وایي سیودو
columnar epithelium صحیح ده کنه او د دې په سل کې دغه ویښتانو غوندې سیلیاوي دي دا څه کوي دا د ګند کچرا پارټیکل ډز د پاکوي په کچیرته موږ د سب میوکوزا ته راشو دغه برخې ته راشو د لاندې برخې ته دلته تاسو د ګلینډ وینئ دا ګلینډ وظیفه څه ده دا ګلینډ چې کوم دی د موږ سره میوکس پروډکشن کوي دا میوکس دلته پرته راځي او دلته چې کوم ډبریز شیان جوړي هغه په خپل ځان کې ګډوي او په نتیجه کې د سیلیا په وسیله باندې د بیرون ته راوځي got it اوس چل کېږي دا نورمال کار ده په کرونیک برونکایټس کې چې کېږي دلته راځو in chronic bronchitis when there is exposure of smoking over the period of months and years it leads to chronic inflammation in the inflammatory cell में emotional inflammatory cell में form the acute neutrophil में बोशा व the chronic में बोशा macrophages and lymphocyte suppose macrophages lymphocyte they secrete the several inflammatory mediators and you know the inflammatory mediators interleukins tumor necrosis factor these are inflammatory mediators wazife inflammatory mediators chi asta they recruit more cells okay when there is inflammation and there is increased exposure to dust smoke particles suppose there is smoke particle what happens that there is hypertrophy and hyperplasia of these glands look at it there is hypertrophy and hyperplasia of this gland ای gland ها که است enlarge میشه د تعدادم زیاد میشه و د ساختمانم enlarge میشه وقت enlarge شد what happens as a result we have okay as a result we have increased mucus production look at it we have increased mucus production خب وقت mucus increased produce should right چی میکنه زمانی که این میره در small bronchioles the small alveoli the small bronchiole میره در respiratory bronchiole اونجا چی میکنه obstruction میکنه بسته میکنه با گذشت زمان it form the plaques and that plaque could obstruct the bronchioles respiratory terminal bronchioles which lead to the obstruction of the airway فهمیدین از همین خاطر این مریضا که هستا پروداکتیو کف هم داره به خاطر که میوکس زیاد پرودیوس میشه وقتی همین میوکس زیاد پرودیوس شد وقتی همین به سپیوتم بلغم تبدیل میشه به سپیوتم تبدیل میشه همون مریض شکایت میکنه که ما زیاد سپیوتم داره دوم اختلال چی میشه ببینین یک چیز خیلی مهم دیگه میشه the first was the increased production of the mucus right the second pathology there is shortening of the cilia look at it these are the cilia these are your cilia there is shortening of the cilia poor function of the cilia when the function of the cilia is disrupted it leads to cough ببینین cilia چی وظیفه داشت cilia کوشش میکنه که خود به خود برونکیولز چی کنه صاف کنه میوکس بالا ببره و از ششها خارج کنه مگر وقتی کرونیک برونکایتس میشه که خب میوکس زیاد تولید میشه دوم چی میشه دوم سیلیا که است فانکشنش اخلال میشه وقتی فانکشنش اخلال شد به درستی امی میوکس بیرون اخراج نمیشه باز مریض چی میکنه سیستم دفاعی مریض چی میکنه کف میکنه تا که امی میوکس بیرون اخراج شه از دو خاطر پروداکتیو کف got it فهمیدین پاتوجنسیس ایرا میگه پاتوجنسیس که چطور این مریضی به وجود میاد تا اینجا فهمیدین this is not infection okay this is not infection this is inflammation right now it could lead to secondary infection but for now it is inflammation this is not infective process okay someone mentioned in the comment that it is infective process no in itself it is inflammatory process but it can lead to secondary infection in the lungs okay خب ما میام به سلاید گذشته میرم تا اینجا شما فهمیدین خب این چیزا رو ما شما خواندیم اینا خواندیم چی میشه هایپرتروفی میشه و میوکس گلاند انلارج میشه خب از نظر اینا امیر برتان میگفتن که پلاک جور میشه وقتی پلاک جور شد یک برونکیول می اونجا بسته میکنه وقتی بسته کرد اونجا به درستی اکسیژن نمیرسه و نه از اونجا اکسیژن تبادله گازات میشه کربن دی اکساید هم به درستی خارج نمیشه خب این مریضی را ما شما معمولا کلینیکلی دیاگنوز میکنیم و بعد از ما شما پلمونری فانکشن تست میکنیم همو FEV1 میبینیم FEC میبینیم درست است مگم for example اگر یک مریض مرد بعد از مردن ما شما یک بایوپسی لنگز شم گرفته میتونیم ما شما یک ایندکس کلکولیت کرده میتونیم که ایرا میگه رید ایندکس it could be your MCQ just have a concept of it
What is read index? Basically, the normal read index should be below 50, right? It should be 50% or below. But in the chronic bronchitis, it is increased above 50%. And what is it? Basically, we can calculate the read index here. It composed of two portion. Let me grab the pen. Okay. So we will take the wall thickness. This is the wall thickness. Okay, this is your wall thickness. For example, your wall thickness is 10 micrometer. Just suppose it is 10. We will divide. Okay, this is your wall thickness, and we will divide the gland thickness of the gland. Suppose it is around 5. Suppose it is around 5. So in this case, the ratio is almost 50%, right? It is almost 50%, but look at it here. Suppose the wall thickness is 10, but the thickness of the glands, it increased from 5, almost suppose it is 8. Now 8 divided by 10 is 80%. So you know the read index is increased. The read index is basically, it is the ratio of the valve thickness of the glands divided by thickness of the valve. Simple as that. And it is increased in chronic bronchitis. Why it is increased? Because there is hyperplasia and hypertrophy of the mucinous glands. Got it? خیلی ساده است. په دې باندې پوه شئ؟ کمنټ کې راته وایئ که چېرته سوال لرئ. دا موږ معمولی نه کلینیکلی نه کیلکولیټ کوو. صحیح ده که نه؟ باید په ذهن کې وي. کلینیکلی موږ هسټري اخلو، د دوی چې د ایکس ری کوو، او د دې په علاوه باندې پلمونري فنکشن ټیسټ ورته کوو. صحیح ده که نه؟ خو دا د تاسې ایگزام یا کوم ځای کې کیږي. د وال thickness obviously wall thickness خو موږ وایو چې زیاتېدی سي. ځکه زیاتېدی سي چې ګوره دلته ګلینډز انلارج شول که نه، مګر وال thickness که لږ هم زیات سي د ګلینډ thickness ډېر زیاتېږي. په نتیجه کې ټول څه کېږي چې د ریشیو څخه د پورته ځي. ګلینډز هم په وال کې موجود دي. Okay. Now we will discuss the clinical features. Let's discuss the clinical features. Okay. So the patient will present, as I mentioned earlier, the patient will present with chronic cough, and the cough should be productive cough, lots of mucus. Okay. And the patient will present with cyanosis. Now this is really important. What happens? Actually, due to hypoxemia, patient will develop the cyanosis, chronic cyanosis. ناخنهایش اگر شما ببینین، لبهایش شما ببینین، نفس تنگی پیدا میکنه، ساینوس میباشه از سبب دیکریز اکسیژن لیول. و بعد از چی میباشه؟ انکریز کاربن دی اکساید، به خاطر که کاربن دی اکساید به درستی اخراج نمیشه. و چون میوکس در ششهای جابجا شده و در هر جایی که فورن بادی باشه میوکس باشه، اون سبب انفکشن شده در اونجا بکتریا جا شده میتونه سکندری انفکشن بیماریش پیشرفت کرد، بار سینیشن التهابی میشه، بار که هسته مریض میشه، بار چست انفکشن میگیره. فهمیدین؟ اوکی. یک گپ دیگه گفته. One more thing and you guys should explain it. این مریضا کور پلمونالی به وجود میاد. What is کور پلمونالی؟ کور پلمونالی چی هسته؟ اینا ما شما قبلا خواندیم و چرا به وجود میاد؟ کامنت زود بر ما بگوین. اینا باید شما خودتان با گذشت زمان در اینا کور پلمونالی به وجود میاد. What is core pulmonale? Right heart failure due to pulmonary disease. Great, brilliant. And why does it occur? چرا میشه؟ بلند رفتن فشار pulmonary hypertension میشه. Great. چرا pulmonary hypertension میشه؟ اینا ما شما خواندیم. چرا pulmonary artery hypertension میشه؟ vasoconstriction میشه. بهترین hypoxic vasoconstriction میشه. brilliant. کسانی که نوست من براتون اکسپلین میکنم. کما که زود براتون اکسپلین میکنم. این دو دانه الویولای در نظر بگیریم. سپوز یک الویولای دیگه. فکر کنید در اینجا میوکس پلاک است، این را بسته کرده، اما اینجا هوا جریان پیدا میکنه. اینجا هوا میاد مگم دیگه آمدن نمیتونه. حالا اینجا که ویسل است، اینجا که کپیلری است و اینجا هم کپیلری است. در لنگز چی میشه؟ جایی که اکسیژن نمیرسه او کپیلری ویزوکنستریکت میشه. چرا ویزوکنستریکت میشه؟ تا که خون به این طرف انتقال شه و زود تبادله گازات شه. در حالت اکیوت این خوب است، فایده میکنه، مگم با گذشت زمان سالها اگر همین الویولای هم مریضی شوه، یک دو دانه دیگه شوه، یک سه دانه دیگه شوه، یک میلیون دیگه شوه،
این همه ویزو کنستریکت شوه سبب بالا رفتن فشار د آرتری پلمونری میشه. اینا میگه پلمونری هایپرتنشن. وقتی پلمونری هایپرتنشن شد قلب در مقابلش باید زیاد کار کنه تا خون در بخشش ها برسانه، به خاطر اونجا فشار بالا رفته. زمانی که فشار بالا رفت قلب سرش فشار زیاد میشه. وقتی سر قلب فشار زیاد شد ما شما میفهمیم کدام قسمت قلب خون انتقال میده به طرف راست. از سبب از چی میشه؟ رایت هارت فیلیر و این را ما شما میگیم کور پلمونری و این در حالت ادوانس میشه. مریض پیشتان میه ساین سیمپتوم اف رایت هارت فیلیر که ما قبلا خواندیم. اگر شما شش از زیرا اسکلتیت کنین شما دو دانه ساوند شنیده میتونید. یکی کریکلز است، یکی ویزینگ است. What is crackle? What is wheezing? We will discuss the breathing sounds in detail in next lectures. I will share the video of crackle and wheezing in the group. Just remember, wheezing is musical sounds. این musical sound می باشه از سبب تنگ شدن ایروی به وجود میاد. درست است؟ due to bronchoconstriction. It happens due to bronchoconstriction. Usually it happens during expiration, but it could be during inspiration and expiration as well, both of them. crackles क्या था? crackles अगर شما ببینین معمولا در اینجا کورس crackle به وجود میاد در COPD. کورس crackle اگر ما بر شما بگم یک کاغذ بگیرین اگر دستتون امور حرکت بتونه صدایی که میاد crackle میگم. یا اگر شما چوب آتش داده باشین و امو صدا که از پیش میخیزه امورم کریکل میگه، اورم فاین کریکل گفته میتونن. کریکل ما امرایتان در گروپ شریک میکنم. این چیزا رو ما شما میخوانیم. وقتی اینجا الویولای که هست تنگ شده، وقتی این یک دفعه از میوکس پر است، وقتی باز میشه یک صدا به وجود میاد که صدا را ما شما کریکلز میگیم. این را باز پسانا میخوانیم. و وقتی هوا از ایروی تیر میشه چون ایروی تنگ است اینجا یک هواش صدای میکشه که را ویزینگ میگیم و این یک میوزیکل ساوند می باشه. Got it؟ شما شاید ویزینگ بیشتر در مریضای استما هم دیده میشه. شما شاید مریضای استما رو دیدین، اگر ندیدین نشنیدین ما در گروپ امرایتان شریک میکنم. Just remember we can have wheezing and crackles in chronic bronchitis, in patient with chronic bronchitis. Okay. این بود chronic bronchitis. تداویش چطور میشه؟ مربوط ما نمیشه. We are discussing pathology. We are not discussing the internal medicine. We are just discussing the pathology lecture. So that was the chronic bronchitis. کدام سوال دارین اینجا؟ کدام سوال دارین؟ Great. Very good. Brilliant. Let's move to the next lecture. So اگر کسی بگه کدام تست کده میتونیم، ما ایکس ری گرفته میتونیم، ما پلمونری فانکشن تست کده میتونیم، ما ایون خونش هم معاینه کده میتونیم اگر انفکشن داره. اگر انفکشن داشت خود ضرور است که شما این مریضا را انتی بایوتیک میتین، اکسیژن برش میتین اگر در حالت وخیم پیشتون آمده که چیزا مربوط کلینیکال میشه. از خاطر ما ذات سرش تمرکز نمیکنم. Let's move to the next one. We will discuss the emphysema. What is emphysema? Okay. The emphysema که یک چیز اگر ما بر شما بگم که شما باید داشته باشین destruction of the alveoli. مهمترین گپ امی است. destruction of the alveoli. ده این چی میشه؟ اگر امی کلمه را شما فهمیدین تمام emphysema را شما فهمیدین. در مریضای emphysema که است در قسمت alveolar sac, alveolar duct در قسمت ها که است پاتولوژی به وجود میاد. من در دیاگرام بادی براتون نشان میدم. اوکی. It is a chronic obstructive pulmonary disease. It is one of the chronic pulmonary obstructive pulmonary disease and usually it is associated with smoking as well. Highly associated with smoking. Remember. Okay, what happens in this disease? Let's discuss. I will show the next slide and you guys will get it easily. Okay. Here we begin. Okay. So this is normal sinus or the respiratory portion of the lungs or the where gas exchange occurs. Suppose this is respiratory bronchiole. These are your alveolar sacs and combine it from the alveoli, right? And look at it. This is the normal structure. It has these capillaries which participate in the gas exchange. But what happens in emphysema when there is chronic exposure to the dust particle and smoking, especially smoking, there is chronic inflammation.
And as a result of chronic inflammation, there are inflammatory cells. And we discussed those were neutrophils, macrophages, right? It it releases certain mediators such as interleukins, tumor necrosis factor. These are the factors which cause further recruitment of the cells and inflammatory mediators. Okay, so what happens as a result? These macrophages release an enzyme which is called proteases. Proteases چی معنی میتا که پروتینا تجزیه میکنه، توتا میکنه. همین پروتیز میره همینجا همین الویولای والش که هست ایره دیسترکت کردن شروع میکنه. مگر در اشخاص نورمال که هست که کم ما اکسپوز میشیم، اینجا در مقابلش ما انتی پروتیز داریم. چی داریم؟ انتی پروتیز که ضد امی عمل میکنه، امی پروتیز دوباره خنثی میکنه. فهمیدین؟ مگم در این مریضا که هست در امفیسیما چون بار اکسپوژر میشه با سموکینگ، از اون خاطر بالا میره این انزایم که بالا رفت سبب تخریب چی میشه؟ امی الویولای میشه. وقتی سبب تخریب الویولای شد خود سیک از بین میره، یک کلان سیک به وجود میاد که به درستی در تبادله گازات حصه نمیگیره. ایره فهمیدین؟ یو ځل بیا په پښتو کې درته وایم وګورته ونسئ. What happens؟ مثال دې فکر وکړئ چې یو نفر د سموکینګ کوي، صحیح دی کنه؟ سموکینګ کوي، د سموکینګ په نتیجه دکتر صاحب بسیار روغ میشن مایک خود خاموش کنن ببخشن. اوکی، صدای مرا میشنوین؟ متوجه مایکتان باشین؟ بله. خب در امفیسیما چی مشکل به وجود میاد؟ در امفیسیما وقت سموکینگ یا کدام دست پارتیکل میایه، با گذشت زمان کرونیکلی یک نفر سموکینگ میکنه، این سبب شروع شده په نتیجه کې څه کېږي؟ انفلمیشن کېږي. دلته څه کېږي کله چې سموک پارټیکل راشي دلته انفلمیشن کېږي. انفلمیشن څه معنی ورکوي؟ دلته نیوټروفیل راځي، دلته میکروفیج راځي، دلته انفلمیټری میډیټر راځي لکه انټرلیوکینز دي، صحیح ده کنه؟ ټیومر نیکروسس فیکټر دی، دا ټول انفلمیشن برابروي، التهاب جوړوي. په نتیجه کې څه کېږي؟ دا میکروفیج او نیوټروفیل دي انزایمونه ریلیز کوي. یو له یغه نه پروټیز ده، مختلف انواع دي پروټیز وجود لري. پروټیز څه معنی ورکوي؟ چې پروټین تجزیه کوي، مثلا الاستیز ده، مثلا کولاجینیز ده، دا هر یو راځي په یو شی باندې عمل کوي، په الاستیک ټیشو باندې عمل کوي. دغه ټول الاستیک ټیشو وجود لري. موږ په تیرو لیکچرو کې ویلای دا کله چې دلته د الاستیز راشي دا تخریبوي الویولای وال چې تخریب کو، په نتیجه کې دا سیکس لمنځه ځي، دا یو غټ بلون جوړیږي. چې دا غټ بلون جوړ سو دلته په نتیجه کې تبادله د غازات په درستی صورت نه نسی. هم زمان دلته چې کوم هغه کیپلری وجود لرلو، هغه کیپلری هم تخریبیږي، هغه هم په تبادله د غازات په درستی صورت نه نسی او په نتیجه کې پاتولوژي منځته راځي. نو دا ایکسپوژر د غازاتو څخه، دا ایکسپوژر د سموکینګ ته هر څوک کیږي په موقتی ډول باندې د بیرته کنټرولېږي. کله چې پروټیز راغی کنه، پروټیز د دې په مقابل کې سیده باډي یو بل انزایم کوي ته وای انټي پروټیز. انټي پروټیز چې یو لایغنه الفا 1 انټي ټریپسین ده، الفا 1 انټي ټریپسین په یاد ولرئ. دا انزایم چې کوي، دا انزایم د دې پروټیز مخنیوي کوي، ورته وای چې زیات تخریب مکوه. مګر فور ایگزامپل که یو نفر بار سیګریټ سکوي، یو نفر د هغه بار سیګریټ سکوي، نو په نتیجه کې د دې پروټیز لیول ډیر زیات شي، د دې پروټیز لیول دومره زیات شي د نسی کنټرول کولای. دوم پاتولوژي د څه کېدای شي چې یو نفر د پیغي کې دغه د انزایم کم ده، دا انزایم کم ده، په نتیجه کې چې لیک غوندین سموکینګ وکي الویولای تخریبیږي. نو دوه علتونه مونږ ویل. اول چې ډیر زیات انفلیمیشن وي، ډیر زیات سموکینګ ایکسپوژر وي، په نتیجه کې د پروټیز لیول ډیر زیات شي، نو تخریب د الویولای ډیر زیات وي. دوم حالت څه کېدای شي چې انټي پروټیز چې کوم انټ الفا 1 انټي ټریپسین د دې لیول کم وي او دا نشي کولای چې د دې مخنیوي وکړي او دا کنټینیوسلی تخریب کوي. This is the pathogenesis of the emphysema and you will definitely have question from this. این اساسه که چطور پاتولوژی به وجود میاد. اینا ما شما میگیم pathogenesis. Got it?
دلتا سوال لري please mention in the comment. We will discuss that later. Shazia, we will discuss that later. Just remember, now we are discussing the lungs, not the liver. Okay. Let's move to the previous slides. Okay. The نتيجة ميشا وقت inflammation ميشا أنا يك بيك موش مميخانم. إنجا ميشا elastic tissue as بين ميدا. Elastic tissue की as بين airway collapse ميشا. والسبب يزي ميشا during exhalation there is obstruction. During exhalation there is obstruction and air trapping. خيلي أصلا أنا ما برتوني diagram رسم لكم. فكر كونين أمي alveoli توناستا. Got it? أمي alveoli استا. واطراف یازی که است امینجا اطرافش که است امینجا الاستیک تیشو وجود داره این امی سرخ که ما رسم میکنم این الاستیک تیشو است فکر کنین امید اطراف الویلای مونتا وجود داره وقت این تخریب میشه مثلا از این قسمت تخریب شد اینجا حال وجود نداره وقت وجود نداره میفهمین اینجا چی میشه این کلاپس میشه این همون نزدیک میشه همون الاستیسیتی خود از دست میده چی کرد؟ ابسترکشن کرد و اینجا اگر از بین بره این متو خلطه واره میپنده دوباره جمع نمیشه مثل خلطه پلاستیکی خب خلطه پلاستیکی هوا را جای به جای کده میتونه هر قدر هوا را شما بخواین جای به جای میشه تا یک اندازه مگر هوا را اخراج کده نمیتونه الاستیسیتی نداره کامپلاینس داره کامپلاینس به این معنی که هوا را زیاد به جای میکنه مگر الاستیسیتی نداره دوباره اخراج کده نمیتونه این اساسا مشکل است چند چیز میشه first of all there is air trapping. First of all, because there is obstruction of these airways. Second one, there is loss of the elasticity. So there will be air trapping and increased compliance. Look at it, there is increased compliance of the lungs. خب چرا میشه ما شما اورم خواندیم که الاستیز الاکتیویتی حال میشه ما دو چیز براتون گفتم یا excessive inflammation باشه یا anti alpha 1 antitrypsin کمبود باشه این هر دویش ما شما به تفصیل میخوانیم. اوکی بیاین ما انواع امفیسیما رو بخونیم. انواع امفیسیما types of emphysema. در پتومایتان دو دانه ذکر شده مگم در کتاب روبین به نظرم 3 دانه ذکر شده از خاطر من اینجا 3 دانه براتون نوشته کردم که بر شما کنفیوژن نشه. دو دانه زیاد کامن است سیومیش اینقدر کامن نیست. اوکی the first one is the centri acinar emphysema. The first one is the centri acinar, the second one is the pan acinar, and the third one is the paraseptal emphysema. We will discuss all 3 of them in the next slide. ایره ببینیم اگر یک نفر امفیسیما پیدا کنه و هیستولوژیکلی این قسمت امفیسیما زیاد انوالو باشه این قسمت زیاد تخریب شده باشه ایره میگه respiratory bronchiole and proximal alveoli. The distal alveoli is normal, they are spared, but the inflammation and the infection is in the inflammation and the destruction is in the respiratory bronchiole and proximal alveoli. This is called centri acinar emphysema. میبینین اگر این قسمت انوالو کنه ایرا centri acinar. وقت سموکینگ پارتیکل میں اولین به این قسمت جابجا میشه وقتی در این قسمت جابجا شو همینجا ماکسیمم انفلامیشن وجود میاد و ایرا میگه سنتری اسینار و این معمولا در این قسمت وجود میاد. اگر شما میخواین یاد بگیرین دود همیشه به طرف بالا حرکت میکنه کجا حرکت میکنه بالا از خاطر سنترال اسینار امفیسیما هم در قسمت های اپر لوب اف دی لنگ دیده میشه. یاد گرفتین؟ Got it? We have central acinar emphysema seen in smokers, and it is usually involving the upper lobes of the lung. Now we will discuss the second one. The second one is the pan acinar. As the name indicates, it could involve any part of the acinus, whole of the acinus, and it usually occur in alpha 1 antitrypsin deficiency, and usually occur at the lower lobes of the lung. Just remember, at the lower lobes of the lung, and the pan acinar emphysema, it involves all of the acinus. This is called acinus, all of the acinus. The distal alveoli, the proximal alveoli, the respiratory bronchiole, and it involves the lower lobes of the lung, and it is associated with alpha 1 antitrypsin deficiency. What is alpha 1 antitrypsin deficiency? We will discuss that later. The third one is, which is least common, it just involves the septal area of the alveoli.
Okay, the septal area of the alveoli. And remember, it usually occur in the periphery of the lung, in this area. Can you guys appreciate it? In this area. One of the most common factor, okay, in this area. And it could lead to a pathology which is called pneumothorax. Pneumothorax. اینو دوباره براتون تشریح میکنم. یک چیز به یاد داشته باشین. مثلا شما اینجا فکر کنین اینجا یک دانه الویولای دایلیت شد از سبب امفیسیما اما تو بیرون برآمد. این سپتل امفیسیما که هست یوزولی د پریفری میکسم بالا میاد. کله چې دا رقم بیرون طرف ته داسې راوځي مثلا داسې پاکټ جوړ کړي ته وای پاکټس صحیح ده کنه دا پاکټس جوړ کړي دا نازک دي بعض وخت چې پیشنټ ډیر زیات افورت وکړي کېدای شي دغه رپچر سي کله چې رپچر سي د دې په نتیجه کې په شاوخوا پلورا کې ایر ځای په ځای کیږي او په پلورا کې چې کله ایر ځای په ځای سي دې ته ویل کیږي نیوموتھوریکس نو په یاد لري امفیسیما پیشنټ کې چې دا د نیوموتھوریکس خطر ای کوم پیشنټ چې امفیسیما لري او ډیر پیشرفت کړي پی پیشنټ کې به ډیر احتیاط کوي چې نیوموتھوریکس طرف ته تللی مثلا هو وایم یو مریض دی خدای نه خواسته په کور کې امفیسیما لري پراپر ټریټمنټ نه اخلي امفیسیما ډیر مخکې لاړله نو یو وخت داسې چل کېږي چې یو دفعي نفس تنګي ډیره زیاته سي بیخي شدیده زیاته سي او په سینه کې ډیر شدید درد پیدا سي کله واري پینلیس هم کېدای شي نو سډنلی کله دغه ډسنیا طرف ته راشي ریسپیریټری بریثینګ ډیفیکلټي ته راشي نو یو ټاپ اف د ډایګنوسس کې تاسو باید چې دا کمپلیکیشن وسلو کې د دې پیشنټ نیوموتھوریکس ډیولپ شوی کوم امفیسیما پاکټ چې دا هغه رپچر شوی دا او اوس د ایرز د شاوخوا د لنګز کې ځای په ځای شوی دا د لنګز پراپرلی ایکسپینډ کېدای نشي کله چې پراپرلی ایکسپینډ کېدای نشي تبادله د غازاتو نه کېږي په نتیجه کې څه کېږي ډسنیا منځته راځي په دې باندې پوه شولئ Yes, spontaneous pneumothorax. Got it. Good. We will discuss that. دا شان موږ وروسته وایي تاسو تشویش مه کوئ خالي په اساساتو باندې پوه شئ. We will discuss each and everything stepwise. Okay. ای بود سه انواع امفیسیما. خب بیاین یک کمک الفا 1 انتیتریپسین دفیشنسی را بخونیم که ایچی مانه میدم. ما شما گفتیم که امو پروتئیزی که اخراج میشه از میکروفیج و نیوتروفیل در مقابلش یک انزایم دیگه داریم که از لیور به ششها میرسه و ایرا میگه الفا 1 انتیتریپسین میگه و ای چی میکنه ای مانع امو پروتئیز میشه it is an anti protease right it is an anti protease وقتی امی کمبود باشه در اشخاصی که وقتی کمبود باشه از سبب ازی پاتولوژی به وجود میاد که ما شما میگیم پان استینر امفیسیما right و همزمان در این مریضا یک چیز به یاد داشته باشین در این مریضا لیور سیروسیس هم دیده میشه چرا لیور سیروسیس دیده میشه اینا ما شما حالا میخوانیم خب فکر کنین این جگر هستن این جگرتان هستن وقتی اینجا الفا 1 انتیتریپسین جور میشه شما میفهمین وقتی یک پروتئین جور میشه بعد از او پروتئین باید فولدید شود فولدید به درستی فولد شود وقتی به درستی فولد شد بعد از او این پروتئین میره پک میشه وقتی پک شد بعد از او اما تو بسته‌کاری میشه وقتی بسته‌کاری شد بعد از او انتقال میشه به خاطر استفاده تو نمیشه که یک پروتئین جور شد مستقیم میره به خاطر استفاده no there is proper folding of the protein and there is proper packing of the protein and then it is usually attached to a carrier protein and then it is utilized in the body این مرحله پروسس جور شدن پروتئین است که شما باز اگر بودیم با هم در لکچرها میخوانیم خب اینجا چی میشه اینجا وقت از سبب کدوم مریضی ژنتیکی اینجا چی میشه همین الفا 1 انتیتریپسین جور خو میشه جور شدنش بیخی درست است مگر فولد به درستی نمیشه مرحله دوم که است که فولدینگ اف پروتئین است ای اخلال میشه ای ام سی کیو امتحان تان است و از پیشتان پرسان میکنه که کدام پاتولوژی است شما باید یادتان باشه میس فولدینگ اف دی پروتئین وقتی امی پروتئین که به درستی جور نشده یک موتیتید پروتئین بود به درستی فولد هم نمیشه وقتی فولد نمیشه از سبب ازی به درستی پک نمیشه این در خود جگر هم جابجا میشه در جگر که جابجا شد امینجا انفلامیشن میکنه باید یک وقت جور شد به دیگر قسمت بادی انتقال داده شود به خاطر استفاده مگر وقتی امی میس فولدید پروتئین در جگر جابجا شد امینجا انفلامیشن میکنه وقتی انفلامیشن کرد به گذشت زمان سبب سیروسیس میشه فهمیدین سیروسیس چطور به وجود میاد ناو
اگر شما بایوپسی از زیر بگیرین به شکل پینک گرانیول دیده میشه که اون میگه پیریودیک اسید شیفت از پوزیتیو گرانیول. این یک نوع رنگ است که با شش رنگ پینک میده. وقتی شما امی رنگ استفاده کنین با بایوپسی شش پینک گرانیول دیده میشه. ما در گروپ انشالله عکسش براتون شیر میکنم. اصلا من اینجا به خاطر شیر نکردم که ما ایرا یک تصویرش قبلا خواندیم در یک بیماری دیگه، از خاطر من اینجا شیر نکردم. ما در گروپ هم براتون شیر میکنم. اگر شما بایوپسی لیورش بگیرین امی دیده میشه pass positive globules in hepatocyte. Okay, why it happens? Due to misfolding of the mutated protein, and it lead to accommodation of the misfold protein in the endoplasmic reticulum of the hepatocyte. Okay, as a result it lead to chronic inflammation and liver cirrhosis. و در ششها چون انتیتریپسین وجود نداره انفلمیشن شده میره و سبب امفایسیما میشه. اینجا گفته که دو دانه جین وجود داره. اگر جین نورمال باشه او را پی آی ام میگیم، اگر مریضی باشه پی آی زد میگیم. مثلا یک مریض است هر دو جین مریضی داره، دو دانه زد نوشته میشه. کسی که دو دانه جین مریضی داره در این بیماری شدید به وجود میاد، هم لیور سیروسیس به وجود میاد و هم امفیسیما به وجود میاد. اگر یک نفر است که یک جینش کار میکنه، یک جینش ام است نورمال است و یک جینش خراب است، کم الفا 1 انتیتریپسین جور میشه. از او خاطر در این مریضا ما میگیم که اگر شما زیاد سموکینگ کنین مریضیتون پیشرفت میکنه، مگر اگر سموکینگ ترک کنین بر شما مریضی که پیشرفت نمیکنه. در این مریضا اولین کار میکنیم سموکینگ اثرش ترک میکنیم. مگر در مریضایی که هتروجینس باشه هیموجینس باشه، هر دویش از بین خراب باشه، دیفکتیو جین باشه، در این مریضا که هست بر علاوه سموکینگ این مریضا پیشرفت میکنه طرف سیروسیس اند امفیسیما. این ژنتیکی اساسش بود. در سلاید کدام سوال دارین؟ بده که کم سوال داری تاسی؟ Okay, someone mentioned that please. دکتر محترم Yes. به این سلاید سوال به این سلاید سوال نبود، از سلاید قبلی Yes, I saw it. سوال بود. Okay, I will discuss the staining again. So basically, as we mentioned, suppose this is the liver. This is your liver. Okay. Now we have misfolded protein. It deposit in the endoplasmic reticulum like that, misfolded protein. Okay. And by the time it lead to inflammation. وقت شما یک قسمت لیور بگیرین you want to do the biopsy. شما زیر مایکروسکوپ میگیرین، شما یک استین مخصوص میکنین که او را میگه periodic acid stain است. درست است؟ این رنگ که شما این دایه که میزنین امو قسمت هیستولوژیک سلایدش که است امی قسم پینک گرانیول نشان میده. امی قسم پینک گرانیول در هپاتوسایت نشان میده که به این اشاره میکنه که در امی حجرات لیورش که است میس فولدید پروتین جابجا شده. امین جو میس فولدید پروتین چیزی اکومودیت شده. من تصویر بایوپسی از این براتون در گروپ شریک میکنم. دو چیز امراتون شریک میکنم، یکی همون لنگ ساوند بود امراتون شریک میکنم و دیگه امی بایوپسی امراتون شریک میکنم. Got it now? Biopsy. Usually they take the liver biopsy. एक छोटे liver मिगरे किसी liver मिगरे. How do we check for this? Okay. Now we will move to the next portion. خب باید داشته باشین در مریضای COPD ما لنگز با لیور بایوپسی را معمولا نمیگیریم. در مریضای COPD ما شما چی میکنیم؟ وقتی COPD آمد اولین کاری که میکنیم ما شما چی میکنیم؟ چست اکس ری میکنیم. بعد از چی میکنیم؟ پلمونری فانکشن تست میکنیم. اگر یک نفر ما اوت احتمال میره که مریضش ما که هست فور اگزامپل الفا 1 انتیتریپسین دفیشنسی داره و شاید سیروسیس لیور هم داشته باشه و علائم سیروسیس لیور داره که او را پسانا در بخش لیور میخوانیم، بعد از شما طرف بایوپسی میره. هر مریض بایوپسی نمیکنه، یادتون باشه. خب این اسلاید ما شما قبلا خواندیم، اینا دوباره براتون تشریح میکنم. ما شما گفتیم که چی میشه؟ ایر اسپیس انلارج میشه. اینا ما شما گفتیم که امو الویولای ساکش که است از بین دیسترکت میشه، یک کلان خلطه پلاستیکی والا کلان میشه و ریکایل دیکریز میشه. وقتی ریکایل دیکریز شد امو ایروی چی میشد؟ بسته میشد. کامپلاینس ما شما گفتیم زیاد میشه. مثلا کامپلاینس همون قسم امو خلطه هوا که امو کلان میشه، همون قدر هوای زیاد به جای قدم میتونه مگم هوا اخراج شدن میتونه، ایر تریپینگ میشه. خب اینجا گپ دیگه براتون میگم. ببینید
فکر کنین امی قسم کلان شده. چند چیز شده؟ اول اینجا همین را تنگ میشه، همین را که تنگ شد اینجا فشار بالا میره. یکی خب فشار بالا رفت، یکی از اینجا کمک نمیشه که این به درستی کمک کنه و هوا را اخراج کردن کمک کنه. مثل خلطه پلاستیکی است، هیچ کمک کردن نمیتونه، الاستیک تشو نداره. وقتی الاستیک تشو نداره این ریکایل نمیشه، مثل غباره ریکایل نمیشه. وقتی ریکایل نمیشه از اینجا هم کمک نمیشه، اینجا هم ران تنگ است، فشار بالا رفته در ایروی. از سبب از این چی میشه؟ هوا اینجا باقی میمونه. وقتی هوا باقی ماند چی زیاد میشه؟ توتال لنگ کپاسیتی زیاد میشه که ما شما قبلا خواندیم. و چی کم میشه؟ اف وی سی کم میشه و بیشترین چی کم میشه؟ همون اف ای وی 1 کم میشه که ما شما در سلاید اول خواندیم. همون هوایی که در ثانیه اول باید اخراج میشد و خیلی زیاد کم میشه و این ریشیوی ما زیاد پایین میشه، از 80% پایین میشه به 40%، 60%، 50%. Got it؟ هر قدر مریضی پیشرفت میکنه. اوکی، کلینیکال فیچر در این مریضا نفس تنگی می باشه. اساس مشکل چی است؟ نفس تنگی، به درستی نفس گرفتن نمیکنه، تبادله گازات نمیشه و اینجا سرفه می داشته باشه مگر سرفش آنقدر پروداکتیو نمی باشه. not the productive cup like in chronic bronchitis. remember اگر در این مریضا انفکشن شوه، میکروبی شوه سینهشان، باز تبم پیدا میکنه، سینه دردیم پیدا میکنه و بلغم پیدا میکنه. مگر در خالص امفیسیما که هست دو بلغم کمتر دیده میشه، بیخی مینیمال دیده میشه. خب به یاد داشته باشین او مریضا را میگفت بلو بلوترز. چرا بلو بلوترز میگفت؟ به خاطر که دو ساینوسیس زود به وجود می آمد، اکسیژن زود پایین میره. مگر این مریضا که هست یک فنومنا میکنه، او را میگه پرس فلیپ، اما لبای خود طوری میگیره که کوشش میکنه که همو ایرویش باز شوه و اکسیژن با الویولای برسه. این همین قسم کوشش میکنه که امی ایرویش که تنگ شده بود، امی قسم شده بود، نه اینا باز شوه، امی قسم از هم دور شوه و اکسیژن به اینا برسه و این کامیاب هم میشه مگر به خیلی کوشش زیاد. دوی ډیر زیات کوشش کوي چې دغه ایروی خپل خلاص کې خپل شونډې کې دوی چیرته تاسو وګورئ پرس سلیپ وي. پرس سلیپ که چیرته تاسو په نیټ کې وګورئ تاسو به معلوم شي په کوم طریقه باندې کوشش کوي چې ایروی کې کوم پریشر د پی باندې اورکم سي او اکسیجن سیده لنګز ته ورسوي. مګم چې دوی ډیر زیات فعالیت کوي، دوی مریضانو وزن کمیږي، دوی وزن د کمیدو یو علت دغه ده، دوی باډي ډیر زیات فعالیت کوي چې ترڅو اکسیجن لنګز ته ورسوي. په ځکه دا مریضان چې ډیر زیات ډنګر وي. مګم دې ته پینک پفرز وایي ځکه اکسیجنیشن په اولنی مرحلو کې درست وي، پی او 2 په اوله مرحلو کې صحیح وي. مګم چې کله مریضي پیشرفت وکړي then they can present with hypoxemia. in advanced disease they can present with hypoxemia similar to other COPDs. okay یو شی په یاد ولرئ، دا زه په next diagram کې تاسو ته وایم. دا anteroposterior diameter of the lung is زیاتیږي. ولې زیاتیږي دا به تاسو ته there is increased anteroposterior diameter of the chest and it is called barrel shaped chest. We already discussed this phenomena in the physiology lecture. I will show you in the next diagram. Look at it. This is look at it. This is the chest of COPD patient. The normal diameter it is increased. If you compare it to normal X-ray, the anteroposterior diameter is increased. Why? Because there is trapping of the air. هوا اینجا جابجا میشه، اخراج نمیشه، سبب اینکریز شدن توتال لنگ کپاسیتی میشه. شما دیروز لکچر اکسری داشتین، یادتان هست در اکسری ما شما خواندیم که دایفرام امی قسم بالا می باشه. در این مریضا چون ششهاش کلان میشه، دایفرام امی قسم هواش هموار شده میره. میبینین هموار شده و ششهاش میبینین چقدر لنگ فیلد اینکریز شده. اینا میگه هایپر انفلیت لنگز. هایپر انفلیت لنگز میبینین کلان شده میره به خاطری که هوا اینجا ترپ میشه. و دیگه چی میشه؟ همین الویولر مارکینگ که هست این کم میشه به خاطری که دیسترکشن اف الویولای میشه، کپیلاریز میشه. همینجا میبینین سیاهی زیاد شده. سیاهی به این معنی که جریان خون و تبادله هوا که هست به درستی نمیشه. Got it؟ ای بود COPD. ما یک اکسری دیگه نشون میدم. اگر شما ایرم با یک اکسری نورمال مقایسه کنید اینجا دیده میتونید که همین زیاد شده اول و دوم امی دایفرام شما دیده میتونید که تقریبا هموار شده. نورمال دایفرام در اشخاص امی قسم میباشه. Okay, so this was COPD. How we will treat this patient?
we are not going to discuss that because it is the topic of internal medicine. We are discussing the pathology. In pathology we are focusing on the pathogenesis. این بود لکچر امروزی ما. امیدوارم شما گرفته باشین و حال سوالاتتان میگیرم.